بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل اللهم على صل على محمد. محمد عجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ السلام علیکم آقا. وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا من بله خوبم، آقا شما خوب خوبی؟ شما منم خوبم متشکرم. شب همه شما دوستان و عزیزان بخیر. شب شما هم بخیر آقا. شب شما هم بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی و جسم سالمی داشته باشید. شما هم شما همچنین هم آقا. همچنین آقا. سلامت باشید. زنده خب باشید. خانم ارم زنده کیانی، باشید. خانم ارم کیانی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستم. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. حالتون خوبه؟ بله خوبم. خدا کمی خیرتون بده، خوبم. همیشه خدا شما را حفظ کند و سالم و سرحال باشید. الهی همیشه زنده امین. و همچنین تندرست و آقا. پیروز باشید. خدا خیرتون بده. خب تحسین شما فاطمه همچنین سلام، آقا. شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما بفرمایید، شما داشتی چه کار میکردید که دیر تشریف آوردی؟ من داشتم امتحان دادم آقا. داشتم امتحان میدادم. میدادم. خدا انشاءالله قبول کنه. خب شما میخواهی چیزی بیان کنی؟ نه آقا چند دقیقه بعد انشالله صحیح میکنم، الان نه. ببخشید. سلامت باشید. خب شما بفرمایید. سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. حال شما چطور است؟ الحمدلله خوب است آقا. حال شما چطور حال است؟ منم خوب است. شما میخواهی چیزی بیان کنید؟ یه چیزی بیان بله آقا کنید؟ میفهم. چه میخواهید بیان کنید؟ بفرمایید بیان کنید. بله آقا امروز میخوام درباره جهاد زن بیان کنم. بفرمایید درباره جهاد زن بیان کنید. بفرمایید. بله آقا. سلام آقا، سلام دوستان و عزیزان. اسمم سما فاطمه است. اسم پدرم اتوار حسین و اسم مادرم فاطمه است. من الان در کلاس هستم و میخواهم درباره جهاد زن بیان کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. جهاد فقط میدان جنگ و صدای شمشیر نیست. جهاد راهی است برای نزدیک شدن به خدا و جهاد زن راهی لطیف اما بسیار عمیق است. جهاد زن از دل آغاز می شود، از نیت پاک، از ایمان آرام و از صبری که فقط خدا آنجا می بیند. زن در سکوت هم می تواند مجاهد باشد، وقتی برای خدا زندگی می کند، وقتی سختی ها را با ایمان تحمل می کند. اگر بخواهیم جهاد زن را بشناسیم، باید به زندگی بیبی فاطمه زهرا سلام الله علیها نگاه کنیم. جهاد بیبی زهرا شمشیر نداشت، اما از هزار شمشیر برنده تر بود. ایشان با برنده. بله آقا، برنده تر بود. ایشان با ایمان خود، با حجاب، عفت و وقار از دین و ولایت دفاع کرد. از دین و ولایت دفاع کرد. جهاد ایشان جهاد آگاهی بود. جهاد ایشان جهاد صبر بود. جهاد ایشان ایستادن بر حق حتی در تنهایی بود. جهاد زن فقط بیرون از خانه نیست. خانه ای که با صبر و ایمان اداره می شود خود یک میدان جهاد است. تربیت فرزند مومن جهاد است. ساختن نسل آگاه جهاد است. بیبی زهرا با تربیت امام حسن و امام حسین علیه السلام بزرگ ترین جهاد تاریخ را انجام داد. جهاد زن حفظ عفت در دنیای پر از فتنه است. حفظ حجاب فقط پوشش نیست، بلکه علامه ایمان است. وقتی زن خود را ارزان نمی فروشد، وقتی نگاه رفتار و سخن خود را پاک نگه می دارد، در حال جهاد است. جهاد زن بی صدا است. کسی برایش کف نمی زند، کسی تشویقش نمی کند، اما خدا آن را می بیند و خدا جهاد پنهان را دوست دارد.
زن مجاهد شاید در زمین گمنام باشد اما در آسمان شناخته شده است. جهاد زن راهی فاطمی است، راهی پر از صبر، ایمان و اخلاص، و هر زنی که این راه را انتخاب کند در تاریخ دلها ماندگار می شود. تمام شد آقا. دوستان اینجا نگاه میکنید دوستان. بله آقا. احسن، خیلی خوب بود. بریدن جهاد زن، ایشون یک واژه‌ای استفاده کرده، برنده در. برنده از مصدر بریدن است. بله، از مصدر بریدن. بریدن یعنی دوستان کاٹنا. بریدن یعنی کاٹنا. برنده، کاٹنے والا. متوجه شدید دوستان؟ بریدن. خیلی بله. خوب. بفرمایید صائمه بتول، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوب هستید؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها هم خوبن. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستم. شما الان که کار میکنی؟ من الان با شما صحبت میکنم و واژه های درس 20 مینویسم. شما الان چه کار میکنید؟ من دارم چیزی مینویسم. شما بفرمایید شما چه بیان میکنی؟ من میخوام که درباره امام زمان علیه السلام بیان کنم. بفرمایید. سلام، اسمم سایمه بطول است. من پاکستانی هستم و در پنجاب زندگی میکنم. من امشب میخوام که درباره یکی از امام مظلوم بیان کنم. آیا میدانی که امام آخر زمان چقدر مظلوم هستند؟ مظلومیت امام علیه السلام اینقدر دردناک است که ائمه معصومین علیه السلام بارها بر آن گریه کردند و اظهار اندوه فرمودند. بزرگترین مظلومیت امام علیه السلام غیبت طولانی ایشون است. قرنها است که ایشون درمیان ما حضور دارند. ما را می‌بینند و بر رنجها و دردهای ما دلسوزی می‌کنند، اما ما قادر به شناختن ایشون نیستیم. درد ایشون را احساس نمی‌کنیم. آیا این مظلومیت کم است که ولادت ایشون هم پنهان بود؟ ایشون از ولادت تا امروز در تنهایی زندگی می‌کنند. وقتی خواندم که ولادت امام علیه السلام هم پنهان داشته بود، چشمهایم از اشک لبریز شدند. فکر کردم که ایشون چطور تنها زندگی می‌کنند. یکی از مظلومیت امام علیه السلام غفلت ماست که ایشون را یاد نمی‌کنیم. ما هر روز دلیل اشک ریختن ایشون می‌شویم. روایتی است که اعمال ما هفته‌ای 2 بار به محضر ایشون عرضه می‌شوند. وقتی ایشون اعمال بد ما را می‌بینند بسیار گریه می‌کنند. آیا ما داران ایشون هستیم؟ بی تردید نه. اگر ما داران وقت ایشون بودیم، سبب گریه ایشون نمی‌شویم. ما هر روز برای ظهور ایشون دعا می‌کنیم، ولی فقط از زبان. اعمال ما سبب تاخیر ظهور ایشون می‌شوند. دل ایشون بی درد ما می‌سوزد، اما ما سبب درد ایشون می‌شویم. آیا تا به حال اندیشیده‌ایم که وقتی ما می‌گیریم و ناگهان آرام می‌شویم، شاید امام ماست که ما را دلدادی می‌دهد و سکوت و صبر دعوت می‌کند. اما ما ایشون را نمی‌بینیم، حتی حضور ایشون را نیز احساس نمی‌کنیم. علت دوری از امام ما اعمال بد ماست. خدایا به ما توفیق بدهد که اعمال خوبی را انجام بدهیم. چنین رفتار کنیم که امام زمان علیه السلام از ما خوشنود و راضی شوند و هر نفس ما وقت شوق دیدار ایشون گردد. خدایا در ظهور ایشون تعطیل کن. آمین. عجیب. احسن، خیلی خوب بود. خب دوستان بفرمایید. گل ناز فاطمه اومدی؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. خوب هستی شما؟ ولی آقا خوبم، شما خوبی؟ خوب هستم، متشکرم. حال شما چطور است؟ دوستان عرضه میشم. خب شما بله موضوع آقا بیان خوبم. کنید. بفرمایید. آقا چه درباره چی؟ هر چه دوست دارید بیان کنید. هر چه شما. بله، بفرمایید. آقا
درباره چی بیان کنم؟ میخواهید مثلا درباره ماه مبارک رمضان بیان کنید، چه کارها شما در ماه مبارک رمضان انجام میدهید، یا درباره خود ماه رمضان بیان کنید؟ بله آقا، بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک آقا، چون من آماده نیستم ولی سعی کنم که چند جمله درباره رمضان بیان کنم. هر چقدر توانستید بیان کنید. بله آقا، چون انسان ها اگر آماده نمی شود ممکن نیست که بهتر بیان کند. اگر درسته ولی سعی کند که بهتر بیان کنه درباره دوستان، دربارهش بین دوستان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا، سلام دوستان. امروز میخواهم که درباره ماه مبارک رمضان بیان کنم. ماه مبارک رمضان یکی از شهرهای زیبا و یکی از بهترین عربی حرف میزنید، ماه زیبا. ماههای زیبا و بلندترین ماههای فضیلت ترین. فضیلت ترین ماه است. این ماه بسیار ثواب دارد. این ماه خداوند بسیار رحمت نازل کرده است. در این ماه انسان ها روی سفره خدا مهمان است و خدا میزبان است. این ماه خداوند متعال بر انسان ها روزه واجب قرار داده است. در این ماه انسان ها از صبح تا مغرب روزه کسی اگر روزه رکھتے ہیں روزه میگیرد و زیاد عبادت میکند. انسان در این ماه نفس کشیدن هم عبادت است. در این ماه خدا بسیار فرشته برای انسان ها در زمین میفرستد. در این ماه ایک خواندن ایک آیه ایک یاسین قرآن برابر یک قرآن ثواب دارد. در این ماه شیطان را خداوند متعال در زنجیر قید می کند. به همین خاطر انسان ها زیاد عبادت خدا می کند. در این ماه یکی از افضل ترین رات است که نام او شب. بله آقا، چون آقا من اول گفتم که من آماده نیستم. فضیلت ترین شب قدر است. این ماه هزار مهینه، این شب مساوی است با 1000 ماه است. بهتر از 1000 ماه است. این ماه خداوند در این شب خداوند رزق را معین میکنه. در این شب خداوند همه اعمال انسان را به امام زمان میفرستد. در قرآن آیه نازل شده است: بسم الله الرحمن الرحیم تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام. در این ماه خداوند ملائکه فرشته ها را بر حجت خدا نازل کرده است. در این ماه خدا انسان را میزبانی میکنه. انسان در این ماه وہ کیا کہتے ہیں اگر نفس اصلاح نفس میکنه، تزکیه میکنه. روزہ یعنی چیه؟ برای انسان است. برای انسان است. برای خودسازی انسان است. در این ماه
ها این ماه بسیار نام دارد و یکی از نام در قرآن خداوند متعال نازل کرده است ماه رمضان است. در روایت پیامبر اسلام معصومین علیه السلام میگویند که این ماه فقط رمضان نگویی، این ماه را ماه رمضان بگویی. این ماه بسیار ثواب دارد. این ماه صبر است. این ماه رحمت است. این ماه خدا است. این ماه نماز و دعا است. این ماه عبادت است. این ماه اگر نیکیوں کی طرف جانا اور برائیوں سے روکنے والا مہینہ ہے. پاکیها رفتن به پاکیها و دور ماندن از بدیها است. در این ماه ہر انسانوں کے عمل زیادہ ہو جاتے ہیں اور برائیاں ان کی مٹا دی جاتی ہیں. در این ماه خداوند اعمال انسانی که انسان را زیاد میکنند و اعمال های بدشون را کم میکنند. بله آقا. در این ماه خداوند هزار انسانها را از جهنم آزاد میکنه و وہ سیئات کو مٹاتا ہے انسانوں کی. بدیهای انسان را بداهای انسان را حسب میکنه و پاک میکنه و وہ اعمال های نیک را بر وہ کیا بولتے ہیں اس کو پاپی پر می نویسد. دفترشون مینویسد. بله آقا. نوشته میشه. اور کیا؟ خیلی خوب. تمام شد؟ نہ آگا اور ابھی آ نہیں رہا آگا. اشکالی نداره. ویسے رمضان کی اتنی فضیلت تو نہیں ہے، اتنی ہے کہ ہم شمار نہیں کر سکتے. بله خیلی ماه مبارک رمضان فضیلت هایی دارد. ہاں ماہ رمضان یہ سپر است در برای روایت. افطاری سحری نبودی خانم؟ بله برای افطار و سحر شما انشاءالله. بله آقا. برای سحری خانم بله ماشاءالله خیلی خوب خیلی خوب. خدا خیرتون بده. آقا چون من آماده نیستم ولی اگر آماده هستم بهتر، اگر آماده بودم بهتر بیان کن. بله آقا. دوستان اینجا دقت کنید، ما امروز چه میخوانیم دوستان؟ خانم اسمت فاطمه که الان کجا مشغول هستید نمیدونم. بله مشغول هستن. خانم اسمت فاطمه که دارید شام آماده میکنید. بله بله آقا. آقا ببخشید آقا معذرت من. ما چه میخوانیم امروز؟ آقا درس 20 کتاب کار. درس 20 خانم سنا فاطمه سندرانی. سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب آقا هستید؟ آقا یہ کار آقا ببخشید یک آرزو دارم. آقا من میخوام که هر جمله بر هر جمله دو جمله. اگر وقت باشه و وقت تمام بشه شما خودتون میگید آقا وقت تمام شد. بله نه آقا زود دو جمله. دو تا جمله. خانم دو تا جمله بسازی. بله هلو. آقا. شام خورده ای خانم سنا فاطمه سندرانی؟ نه آقا من الان شام میپزم. بفرمایید گل ناز فاطمه اعتقاد دارم. بفرمایید دو تا جمله. بفرمایید گل ناز فاطمه. بله آقا من بر خدا اعتقاد دارم، بر کتاب خدا اعتقاد دارم. خیلی خوبه که خانم اسمت فاطمه منحرف کردن شما یک جمله بسازید. خیلی خوب. من بر خدا اعتقاد آقا من بله خانم اسمت فاطمه بله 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 آقا منحرف کردن باقا دوست من مرا از راه درست منحرف کرد. راه راست منحرف کرد. باز شما منحرف شدی؟ بله بله. خب خانم سنا فاطمه بله اینطوری بگید. بله بعضی از دوستان میخواهند ما را از راه راست منحرف کنند یا شیطان میخواهد شیطان بله آقا بله آقا شیطان میخواهد راه راست منحرف کند. منحرف سنا کند. فاطمه خانم سندرانی خیال. خانم سندرانی. خب خانم ارم کیانی. بفرمایید خیال یک جمله بسازید. من برای خود و دیگران خیالی خوب دارم.
آقا من خیال میکنم که امشب تعطیله. خیال میکردم. بله آقا من خیال میکردم که امشب تعطیل. یعنی اینطوری بگید مثلا امروز زینب از شما میگویم به شما میگویم بچه امروز زینب دار تشریف نیاورد، شما بگید خیال میکنم ایشون مشغول باشه. بله. خب بله کنیز صحرا آقا رفتار بهترین تو جمله پرسشی بسازید. سوچ کو بھی خیال کہتے ہیں نا بله سوچ. بله. تو خب اپنے بارے میں کنیز اور لوگوں کے صحرا. بارے میں بہترین بله. کنیز صحرا. کنیز صحرا کجا هستی؟ بله آقا. کلاس نیستید. بفرمایید رفتار بهترین یک جمله پرسشی بسازید. بله. ما باید به پدر و مادرمان بهترین رفتار کنیم ولی جمله پرسشی. آیا شما به پدر و مادرتان با بهترین رفتار میکنید؟ خب نور معصومه بنابراین نور معصومه سلام شما. خوب دوستان چرا زود حرف نمیزنید؟ آقا من میکنم. بنابراین بسم الله الرحمن الرحیم. من میخواهم فردا زود بیدار بشم، بنابراین زود میخوابم. بنابراین بله من داشتم غذا میگفتم بنابراین دیر کلاس اومدم. خب شبیه بله آقا. زینب آقا پہلے آپ نے کہا تھا تب میرے ہاتھ کثیف تھے اس لیے میں آن نہیں کر پائی. بے بخشی دادا. بله وقت بھلے شما بھلے فرمودید من دستهایم کثیف بود. بس خب ہمارا کثیف بود. طاهره بتول سعی میکنم. طاهره. بله آقا بله. من سعی میکنیم بهترین نتیجه را بگیریم. بله ما سعی میکنیم که زودتر به کلاس زود. بیاییم. بله بله صائم نجفی گروه گروه. روز جمعه مردم ها گروه گروه مردم خود به جمع است. مسجد مردم خود جمع است. مردم مردم گروه گروه به مسجد می روند. به مسجد میروند. دوستان یه آقا برای یک جمله منو میکنم. یک بفرمایید. جمله منو گروه در ماه رمضان گروه گروه برای زیارت کردن به خانه خدا می روند. بله مردم برای زیارت. بله زینب دار صدای من میرسد؟ زینب دار سلام شما خوب هستی؟ طیب زینب دار بفرمایید حال شما چطور است؟ زینب. خیلی خوب دوستان اینجا درس چندم درس 20 دانش آموز باهوش جمله بسازید. منحرف کردن اعتقاد داشتن ما جمله ساختیم. به پرسش های زیر پاسخ دهید. سما فاطمه رضوی هدف معلم سوال حل کے کار چه بود؟ وہ ٹیچر نے جو سوال کیے تھے اس کا مقصد کیا تھا؟ هدف معلم این بود که دانش آموزان را به فکر کردن از راه راست منحرف کند. منحرف کند. بله بله هدف آقا. معلم از سوال هایی که کرد این بود که بچه ها را از دانش راه آموزان راست را راه راست منحرف. منحرف کند. تحسین بله فاطمه خانم. آقا شارٹ میں اس کا جواب دیجیے شارٹ میں. بچے ہارا از رائے خدا منحرف کردن. منحرف کند. هدف معلم از سوال هایی که کرد این بود که بچه ها را از راه راست منحرف کند. آقا بنویسید لطفاً. هدف نہ آقا بس شارٹ میں لکھ دیجیے. بچه ها را از راه راست منحرف کند. بچه ها را از راه راست. هدف معلم از سوال هایی که کرد این بود که بچه ها را از راه راست منحرف کند. آقا دانش آموزان را از راه راست منحرف کند درست نیست. بله بچه ها را یا دانش آموزها را از راه راست منحرف کند. هدف این بود. بله بله آقا. درسته بچه ها دانش آموزها. اس میں نہاد کون سا ہے آقا؟ بله
بچے ہارا، یہ تو پلورل ہے نا؟ ولی لیکن بتا کس کے بعد رہے ہیں؟ کون منحرف، کس کا ارادہ تھا منحرف کرنے کا؟ بچوں کو، کس کا ارادہ تھا؟ معلم. معلم. ادب معلم منحرف کر بھلے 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 الان فهمیدم آقا، الان متوجه. تحسین فاطمه از رفتار و عمل انسان چه چیزی میفهمیم؟ بله آقا. از رفتار و عمل انسان ها میفهمیم که میفهمیم که ایشون عقل دارد. عقل دارن سے بله. زینب آقا آقا بے بخشید، یہ چھ چیزی کی جگہ عقل اگر لگا دیں اس رفتار و عمل انسان چه میفهمیم؟ ما عقل انسان ہے یا پھر کیا رہے گا اس کی جگہ پہ؟ نه ما میفهمیم که آنها عقل دارن. جواب کیسے دیں گے؟ از رفتار و عمل انسان ها ما میفهمیم که آنها عقل و شعور دارن. خب بله آقا. زینبی ما از این همه نظم و دقت در این جهان به چه چیزی پی میبریم؟ زینبی چرا زودتر حرف نمیزنید دوستان؟ آفرین زهرا شما بفرمایید. کجا رفت آفرین زهرا؟ بفرمایید گلناز فاطمه ما از این همه نظم و دقت در این جهان به چه چیزی پی میبریم؟ ما از همه این نظم و دقت این جہاں در این جهان بله آقا، شگفتی های جهان پی میبریم. چه پی میبریم؟ شگفتی های جهان نه عجائب. اس دنیا میں نظم و ضبط آقا وہ وجود خدا پی میبریم. بے وقتی داغا. اس دنیا میں نظم و ضبط، نظم و دقت اور باریکی کو دیکھ کر ہم کیا سمجھتے ہیں؟ خدا کے بے ولی وجود سمجھتے ہیں. خدا. ان کا وجود، ان کو خلق کرنے والا کوئی ہے. بھلے وجود خداوند پہ بھی بریم. اگر ایسے ہی شارٹ میں جواب دے دیا جائے تو غلط ہو جائے گا کیا؟ نہیں شارٹ میں نہیں ہوگا، دے گی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہمارا سبجیکٹ کوئی ادھر ادھر کا نہیں ہے، اسپیکنگ کا ہے، تو اسپیکنگ میں تو پوری بات بولنی چاہیے تاکہ بولنے کا طریقہ سلیقہ ہے. ورنہ تو کوئی اور نہ آگا سبجیکٹ وہ ہوتا ہے، فقہ کا ہوتا ہے یا کسی اور کا ہوتا تو آپ شارٹ میں لکھ کے آ جائیے گا، لکھ کے آ جائیں چلتا ہے. لیکن جب بات اسپیکنگ کی اور بول چال کی آتی ہے کسی لینگویج کے، تو اس لینگویج کو زیادہ سے زیادہ بولنا چاہیے. تو زیادہ بولنے کے لیے تو بڑا جملہ بننا چاہیے، شارٹ نہیں. آقا فرمائیں. اس کا جواب ایسے دے سکتے ہیں کہ معاذ این ہمیں یہ نظم و دقت در این جہان بے وجود خدا یہ بزرگ و تعالی میرسے. بھلے پیمی بریم یا بھلے. آگا لیکن کہا جاتا ہے کہ اگر وہ جن کے جو زیادہ علم رکھتا ہے اس کے جملے مختصر ہو جاتے ہیں، بات بڑی ہوتی ہیں، جملے مختصر ہوتے ہیں. ولی شما این نمیدونید که ما وقتی چیز زبانی یاد میگیریم به اون زبان باید کاملتر و با توضیحتر جمله بسازیم. اور برائے نوشتن آگا برائے برای هم برای نوشتن و هم برای وقتی ما زبانی یاد میگیریم باید زیاد به اون زبان در اون زبان صحبت کنیم. اسمت فاطمه خانم این در چه چیز مهمی را به شما یاد میدهه؟ بله آقا این درس فراموش کردم آقا. کیا اہم درس دیتا ہے آپ کو؟ کیا اہم چیز سکھاتا ہے آپ کو یہ درس؟ عقل برای انسان. خیلی مهم است آقا. آقا همیشه باهوش. به وجود خداوند یعنی چیزی بله مهمی را به شما یاد میداد یعنی وجود چیزی که دیده نمی شود، چیزی این که چیز. آقا بله بله این چیزی که دیدنی می شود. معنی بات یہ نیست کہ اون آن چیز وجود ندارد. جو چیز دکھائی نہیں دیتی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ موجود وہ نہیں ہے ہے. نہیں. بله بله آقا. لیکن آگا یہ تو یہ کوشچن تو ہے یا اس کا مورل پوچھ رہا ہے اسٹوری کا. نہیں، یہ درس آپ کو کیا اہم چیز سکھاتا ہے؟ یہی تو سکھاتا ہے کہ جو چیز اگر دکھائی نہیں دے رہی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہے نہیں. ہے نہیں. خود وجود خداوند مثلا. آگا اس کا جواب لکھ دیجئے. آقا میں بتاؤں؟ بله آقا اس کا جواب بھی ہو سکتا ہے کہ این درس به ما یاد می‌دهد که خداوند خالق جهان است و ما باید با عقل و فکر کردن به قدرت و عظمت او پی ببریم. این هم خوبه. این درس به ما
شواذ معنی آن نیست که آن چیز وجود ندارد. مانند وجود خداوند. متوجہ شدید دوستان، یہ درس ہمیں سکھاتا ہے کہ وہ چیز، ہر وہ چیز جو دکھائی نہیں دیتی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ موجود نہیں ہے، جیسے خدا کا وجود. متوجہ شدید علی دوستان؟ آقا هستم خیلی خوب جواب نوشته ای. خیلی ممنون. بفرمایید. بله اون هم خوب بود. بله به ما یاد میدهد که ما وجود خداونده با عقل و شعور پی ببریم. مثلا یعنی درباره وجود خداوند دقت کنیم. و بفرمایید. و اسمت فاطمه خانم با شما بفرمایید. مخالف دانا، مخالف واژه های زیر را بنویسید دوستان. بله مخالف آقا. دانا، نادان. نادان. خانم سنا فاطمه سندرانی بی نظمی، خانم سندرانی منظم منظم. نظمی منظم منظم. خب شما بفرمایید. کنیز رضوی، کنیز زهرا منحرف کردن، مخالف منحرف کردن، بله آقا. مخالف منحرف کردن، هدایت کردن. مخالف منحرف کردن، ہدایت کردن. ضعیف، بله آقا. کنیز زهرا مخالف ضعیف. ضعیف قوی. قوی، مخالف ضعیف میشه قوی. نور معصومه مخالف معلوم. نور معصومه نامعلوم. بله آقا گمنام سلام. گمنام. نامعلوم مجهول. مجهول. شبیه زهرا. آقا گمنام نہیں ہوگا. بله آقا. بله گمنام هم میشه. سکوت کرد مخالف سکوت کرد. حرف کرد. حرف کرد یا حرف حرف زد. زد؟ حرف زد ببخشید آقا. حرف زد یا صحبت کرد. بله آقا. طاهر بتول مخالف نشستن. برخواستن. برخاستن. نشستن یعنی بیٹھنا، برخاستن یعنی اٹھنا. اٹھنا. صائم نجفی مخالف نجس. آگ. پاک. سما فاطمه رضوی یکی یکی مخالف یکی یکی. بله آقا. گروه. مخالف یکی یکی گروه. هم معنای یکی یکی چیه میشه دوستان؟ تک. بله تک. بله تک. جدول زیر را کامل کنید. تحسین فاطمه بخشیدن گذشته نقلی چه میشه؟ حضرت تحسین فاطمه بخشیده‌ام. کجا رفتی تحسین فاطمه؟ تحسین فاطمه بله آقا مضاعف ببخش. باری از مصدر بخشیدن چه میشه؟ مضاعف میبخشم. باری میبخشیدم. میبخشم. کیا؟ میبخشیدم. میبخشم. زینب بی ماضی بعید چه میشه؟ زینب بی. بله بخشیده بخشیده بودم. بله زینب بی بخشیده بودم. بخشیده بودم. بله شما بفرمایید. گلناز فاطمه مضارع التزامی. بخشیده باشم. مضارع التزامی. اچھا مضارع آگا. ببخشی. ببخشید. ببخشم. ببخشم. ارے ببخشم. ببخشم. من ببخشم. من ببخشم. اسمت فاطمه خانم ادامه دادن گذشته نقلی. خانم اسمت. بله آقا. تو ادامه بله داد. گذشته دادید. نقلی. ادامه داده ای. دادی با آقا. تو ادامه دادی. ادامه مضارع باری داده تو ای.
بھلے خانم عصمت فاطمہ تو بلے مضارع باری ادامے می دادم مضارع دہی باری دہی دہی ادامے می دہم دہی عصمت فاطمہ دہم کے لفظ کلاس بلے میں آگا ذہن نہ ہو تو ایسا ہی ہوتا ہے خانم ثنا فاطمہ سندرانی ادامے دادن گزشتے بائی تو ادامے میں بھلے دہی آگا بھلے عیدا ماجد میں دادے بوجی بھلے اماد بخشیدے ادامے دادے بودی دادے بودم بودی تو خوب شما پہ فرمائے کنیز زہرا مضارع التزامی کنیز زہرا بلے آگا ادامے بے دہی بھلے تو ادامے بے دہی نور معصومے دوستان ایک دم حاضر بیٹھے رہیے اب تو میں بلے فون آگا نمبر سے نام لے رہا ہوں مائک یا تو اوپن رکھیے بالکل یہیں حاضر رہیے کام بلے کرتے آگا رہیے بلے بے فرمائے آموختن از مصدر آموختن گزشتہ نقلی آموخت ام او مخت اس اس نور آموخت معصومے است بھلے او آموخته است او بھلے شبیہ زینب مضارع باری پہلے آگا مضارع اخباری می آموزی می آموز می ضمیر می چه آموز آموزد میشه او می آموزد طاهر بتول ماضی بعید او آموختن او آموخته بود او آموخته آموخته بود بود صائمه بتول آموختن مضارع التزامی بیاموز بیاموز او بیاموز بیاموزد او بیاموزد سما فاطمه رضوی برخاستن گذشته نقلی ما برخاستے ما ایم ما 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 گذشت ماضی بلے آگا بخشش ما برخاستے ایم بله ما برخاسته ایم ما برخاسته ایم شما بفرمایید تحسین فاطمه مضارع اخباری بلے برخواستن می برخواستیم سازیم تحسین سازیم فاطمہ پڑھتے پڑھتے پکا ہونے کے بجائے بھول گئی کہ برخاستن سے نون گرائیے برخاست بنے ماضی بنتا ہے اب بنے ماضی سے ماضی بنانا میاں تو برخاستیم مضارع ہے سازیم بنے مضارع چه میشه از مصدر برخاستن ساز برخاستیم لکھوایا تھا کیا کریں آپ لوگ نہ لکھیں تو کیا کریں برمی خواستیم برمی کیوں اے بے بخشید آقا بے برخواستن مصدر بخشید استمرارية جملة استمرارية برخاستن دوستان بنویسید برخاستن گونه ماضی چه میشه برخاست بر برخاست برخاست گونه ماضی چه میشه گونه ماضی برخاست گونه مضارع میشه برخیز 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 بله گونه مضارع چه یاد میشه نہیں تھا آقا بے برخیز بخشید بله برخیز ایک فارسی آگا یہ تو کبھی بتایا ہی نہیں آپ نے نہیں بتایا تھا تبھی میں نے لکھا نہیں مجھے یاد آ گیا تھا کہ شاید نہیں کبھی آگا بتایا نہیں آپ ہوگا نے آقا تبھی بتایا تو مجھے یاد آیا کہ برخاستن کے معنی بتائے تھے کیا آ برخیز گیا آقا مضارع اخباری برخاستن نہیں بتایا گا نہیں بتایا خوب ایک بہت مشہور شعر بھی ہے فارسی کی ایک نظم ہے یا شعر ہے بہت زبردست برخیز کے شور محشر آمد سرچ کر کے دیکھیے کہ بہت زبردست برخیز کے آگا بھلے اگلی لائن نیکسٹ لائن برخیز برخیز بله مضارع اخباری میشه برمی خیزد برمی خیزد بر آقا اس کا چه معنی داره برخاستن اٹھنا کھڑے ہونا برخاستن آگا نشستن آه. اس تحسین وہ آگا فاطمه چه استادن شد سنا تحسین فاطمه چه شد نشستن ابھی بتایا برخاستن بله بله آگا شمار از کلاس برخاست بله برخاستن ما برخاست این ما برمی کیونکہ بر ہے اس میں برمی خیزیم ما ساعت 4:30 صبح برمی خیزیم ہم صبح کے 4:30 بجے اٹھتے ہیں بلے زینب بھی ماضی بعید ماں ما برخواسته بودیم بله برخاسته بودین بودی برخاسته بودین
بفرمائید گلناز فاطمه مضارع التزامی برخاستن. بله آقا. برمی خیزیم. مضارع برخیزیم. التزامی برخیزیم. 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 بے نہیں لگے گا بتایا تھا. بھلے اگر نہیں لگایا ہم نے. بھلے وہی میں آپ نے نہیں لگایا، میں اوروں کو بھی بتا رہا ہوں کہ کیوں نہیں لگایا. جس میں بر ہوتا ہے مضارع التزامی اور امر کے لیے بے نہیں لگتا ہے. برخیز کے شور محشر آمد. برخیز بھلے آقا. آقا شما می دانی که چرا به نمی آورد؟ نه برای آسانی. اسمت فاطمه خانم ساکت شدن. آقا ولی من می دانم. بازی نقلی بفرمایید ساکت شدن. ساکت شده ای. بله شما ساکت شده اید. شما ساکت شده اید. شده خانم ای. سندرانی مضارع اخباری. شما ساکت. سانا سندرانی خانم بھلے آقا بھلے آقا. گزشتہ مضارع ساکت اخباری. ساکت نہیں شوید. شما ساکت می نشوید. شوید. بله کنیز صحرا گذشتہ بعید ماضی بعید ساکت. شما ساکت شده بودید. بله شما ساکت شده بودید. شما ساکت شده بودید. خب شما بفرمایید نور معصومه. بھلے آقا. بله شما مضارع التزامی. شما ساکت بے شوید. بله ساکت شوید. بے نہیں لگاتی ہیں، لگا بھی دیتے ساکت شوید. شبیہ زینا بردن گزشتہ نقلی آنہا. آنها برده ام. آنہا نہیں برده اند. برده ان ببخشید آقا برده ان. دماغ چاروں طرف حاضر رکھا کیجئے. آنہا برده برده ان. اند. طاہر بطول مضارع اخباری آنہا. آنها می بردن. مضارع اخباری برد تو می آپ نے دیکھا می بردن. می برند. برد می تو آپ نے برند. دیکھا می برند. بنے مضارع می بنے برند. بله برد آنہا می برند. برند. بله آقا می برند. بله برند بردن. برد جو ہو جائے گا برند. ماضی نقلی وہ بنے ماضی برد. برند مضارع بنے مضارع. سائمے آنہا ماضی بعید. سائمے برده بودن. بودند. کمال یہ ہے کہ اتنی بار میں کہہ چکا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ بھٹیے مت، ایک کے بعد ایک کا نمبر فوراً نام لیا جا رہا ہے پھر بھی غائب ہو جا رہے ہیں. آنہا برده بودن. ببخشید آقا من مشغول شده بودم چای ارے اسی لیے می‌پزم. کہا تھا میں نے کہ ابھی جب نمبر سے لائن بول رہے ہوتے ہیں نام تو مجھے دیر ہو جاتی ہے، تو آپ لوگ ایک دم حاضر رہیں کہ بھائی یہ تو کوئز کی طرح ہے نا، ایک فوراً جواب دینا ہے. سما فاطمے مضارع التزامی آنہا. بے برند آقا. بله آنها بے برند. ببرند. تصحیح کنید. تحسین فاطمه دوست بد انسان را از راه راست منحرف می کنند. دوستان بد. آقا لطفاً ایک بار نیچے کر دیے. عکس بھی گرا ہمارا. بھلے آقا. تحسین فاطمه بله آقا. تصحیح کنید. دوستان بد انسان را از راه راست منحرف می کنند. از راہ راست. راست راہ لکھا ہے، راہ راست آئے گا. بله انسان بد انسان را از راه راست منحرف می کنند. درست ہے. از راست راہ لکھا ہے نا، راہ راست آئے گا. میں نے میں ہی تو کہہ رہا کہ غلط پڑھا ہے، جب میں صحیح پڑھ میں نے ہی صحیح پڑھ دیا. بله. ہم یہ کہہ رہا میں بول رہا ہوں اس میں غلطی تو کہیں نہیں دکھ رہی. دوستان بد انسان را راہ راست منحرف میکنن. خیلی خوب. زینب بی وقتی عصبانی میشویم فریاد میزدیم. تصحیح کنی. زود باشی زینب بی. وقتی وقتی عصبانی عصبانی میشوم فریاد میزنم. میشویم. میشویم فریاد میزنیم. بھلے فریاد میزنیم جب ہم غصہ ہوتے ہیں چلاتے ہیں. می زنیم. خب آقا شما چطور فریاد میزنید؟ بله. آقا آقا گلناز فاطمه آقا سلائڈ پیروان. نیچے کر. پیروانے. بھلے آقا. بفرمائید گلناز فاطمه پیروان دین اسلام.
اسلام دستورات اسلامی را انجام میدهند. پیروان دین اسلام دستورات اسلامی را انجام می دہند. بڑی چھوٹی چھوٹی غلطی ہیں اس میں تو. اگر دو عصمت فاطمہ آ- خانم اگر دو تفسیر کنم اگر کچھ لیے عصمت فاطمه بفرمایید نگهبان در مدرسه را دیشب ساعت 11 میبندد. اگر سلائیڈ نیچے کر دیجیے ہم لکھ رہے تھے ڈائریکٹ. بله بفرمایید عصمت فاطمه خانم عصمت فاطمه دیکھیے پھر غائب ہو گئی. بله بله آقا بفرمایید ببخشید آقا پیروان دین اسلام نگهبان بفرمایید نگهبان در مدرسه را دیشب ساعت 11 میبندد. بی بند آقا نگهبان در مدرسه را دیشب ساعت 11 بله دیشب آقا بله. بی بند آقا مصدر چیه بستن. مصدر چیه بستن. اب بتائیے نگہبان می در بست مدرسه را دیشب ساعت 11 می بست آقا کیا بتاؤں. اب میں اتنے دن آپ لوگوں پہ محنت کر کے کبھی کبھی مجھے پچھتانا پڑتا ہے کہ میں نے مصدر بھی لکھ دیا. بات دیشب کی چل رہی ہے. گزشتہ سادے کتنا سمپل ہے. نون ہٹا بی دیں. بست آقا بست آقا نگہبان در مدرسه را یازده دیشب ساعت 11 بس. بست بست آقا بله یہاں آقا بھی یہ دیشب ہٹا کے پردہ کر دیجیے ٹھیک ہو جائے گا. نگہبان در مدرسه را پردہ ساعت 11 می بندہ کل کو بند کرے گا 11 بجے. لیکن اگر یا تو یہاں سے تصحیح کر دیجیے یہاں بس. جب ہمیں پتا ہے می بندہ بستن سے ہے تو دیشب گزرے کی بات چل رہی ہے تو نونی تو گرانا ہے. بله آقا ثنا فاطمه خانم سندرانی بفرمایید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بزرگتر پیامبر خدا بزرگ ترین پیمبر خدا است. بله بزرگ ترین پیامبر خدا است. خب جمله های زیر را به زمان های خواسته شده تبدیل کنید. ثنا فاطمه کنیز صحرا شما بفرمایید. کنیز صحرا آپ نے بتا دیا. کنیز صحرا شاید دو بله ماه آقا بعد کشورم برگردم. این چه بله فعلی است آقا برگردم؟ چه فعلی است این؟ برگردم نه برگردم چه فعلی است؟ شاید دو ماه بعد به کشورم مضارع برگردم. التزامی مضارع التزامی. تبدیل کنید کنیز صحرا به گذشته ساده. گذشته ساده. صدای شما خیلی قطع می شود. چکار کنیم؟ نور معصومه شما بفرمایید. نور معصومه دو ماہ قبل آقا 2 ماہ قبل به کشورم برگشتم. نور معصومه خوب شبیه زینب بله بله 2 ماه قبل آقا به کشورم برگشتم. دوم شما بفرمایید شبیه زینب. همه شاگردان ساکت ساکت شده خواهند بود. این شد. چه فعلی بود؟ این چه فعلی است ساکت شده بودن؟ نمازی نقلی بله نه کبھی بخش استمرار بودن ماضی بعید. ماضی بعید ماضی بعید تبدیل کنید به فعل مستقبل. بله آقا همه شاگردان ساکت خواهند شد. بله ساکت خواهند شد. طاهر بتول دیروز فاطمه در امتحان نمره خوبی گرفته بود. چه فعلی است؟ گذشته بعید تبدیل کنید به مضارع اخباری. فاطمه در امتحان نمره خوبی میگیرد. بله خوبی میگیرد. پردہ لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں. پردہ فاطمه در امتحان نمره خوبی میگیرد. صائمه بتول علی دارد برای غذا خوردن به سالن غذاخوری میرود. چه فعلی است این؟ چه فعلی است صائمه؟ آقا انہیں اسکرین نہیں دکھ رہی ہے، میسج کیا انہوں نے کیپشن میں. سما فاطمه رضوی این چه فعلی است؟ علی دارد برای غذا خوردن به سالن غذاخوری میرود. مضارع اخباری. علی دارد ببخشید آقا نه مضارع مستمر. مضارع مستمر. بله میخورد. مستمر بله اگر آپ خالی یہاں دیکھیں گے میرا
روا ہاں بھلے بھلے آقا میں فقط ان سے نگاہ کرنا لیکن مضارع اخباری کے شروع میں دارات اگر بڑھ ہے تبدیل کنید به ماضی التزامی پہلے آقا علی دار کیا آقا کس میں تبدیل کرنا ہے؟ ماضی التزامی بله چه شد الو الو بله سما فاطمه رضوی هم مشکل اینترنتی داری سائم بطول شما نگاه میکنید اینجا بفرمایید شما بفرمایید تحسین فاطمه بله آقا ماضی التزامی میکنید ماضی التزامی نه بله علی برای غذا خوردن به سالن غذاخوری رود شاید لگے گا آگا رفته علی بودم شاید برای غذا شاید خوردن رفته بودم به سالن غذاخوری برود رفته باش رفته باشد رفته اچھا باشد رفته باشد رفته باشد بله ماضی التزامی علی شاید برای غذا خوردن به سالن غذاخوری رفته باشد رفته باشد بله بله متوجه شدی بله بله آقا بله بھلے دوستان التزامی دیکھتے ہی مضارع کی طرف نہ دوڑا کیجئے ماضی بھی التزامی ہوتا ہے مضارع بھی التزامی ہوتا ہے کچھ سوچا کیجئے پہلے بله آقا زینب بھی چرا در کتاب خانه با دیگران حرف نزدی این چه فعلی از حرف نزدی زینب بھی حرف بله این چه فعلی از ماضی استمراری نه گذشته کدوم گذشته گذشته ساده گذشته سادہ ہے منفی ساده گذشته بله ساده منفی ساده استمراری بله منفی چرا در کتاب خانه با دیگران حرف نزدی تبدیل کنید به ماضی استمراری چرا در کتابخانه با دیگران حرف میزدی منفی ہے تو منفی کیجئے چرا در کتاب خانه با دیگران حرف نمیزدی نمیزدی بله اگر منفی مثبت کریں گے تو میزدی کیونکہ آگا ماضی استمراری ہے تو قید زمان نہیں آئے گی چرا در کتاب خانه با دیگران حرف میزدی ضروری تھوڑی ہے کہ ہر جگہ آئے میزدی متوجه شدی بفرمایید مرتب کنید گل ناز فاطمه مرتب کنید شروع تمام پس از کتاب سوم را میکنیم کتاب چهارم کردن ما بله آگا بسم اللہ الرحمن الرحیم پس از کتابیں بفرمایید بفرمایید بسم اللہ پس از تمام کردن کتاب سوم کتاب چهارم را شروع میکنیم ہو گیا آگا ما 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 اول ما ما پس از تمام کردن کتاب سوم کتاب چهارم را شروع میکنیم تمام کردن کتاب سوم کتاب چهارم را بفرمایید شروع میکنیم بفرمایید سما فاطمه چه فرمودی آقا صدایم نمیرسه نه الان میرسد مشکل اینترنتی داشتید شما بله آقا وائی فائی کر گئی تھی آگا بله بفرمایید سلائیڈ نیچے کر دیجیے میں لکھ رہی ہوں ڈائریکٹ بله ما یا تو آپ ایسے کہیے کہ ما پس از تمام کردن کتاب سوم کتاب چهارم را شروع میکنیم یا یہ کہیے پس از تمام کردن کتاب سوم ما کتاب چهارم را شروع میکنیم این تحسین فاطمه کجا رفت ہوا شبیہ زینب ایک تو لیٹ جوائن کرتے ہیں بھاگنے میں جلدی کرتے ہیں زیشت بفرمائید عصمت فاطمه خانم بله آقا بفرمایید بله زیشت آقا زدن بسیار دیگران است کار ناپسندی نیشخند به و بفرمایید بله آقا بعد دیگر نہیں بات آگیران نیشخند زدن نیشخند زدن با دیگران کار دیگران به دیگران نیشخند زدن به دیگران نیشخند زدن به دیگران کار کار ناپسندی و زشت کار بسیار بله ناپسندی و زشت زشت دوستان یہ تھوڑا سخت ہے
یہ تھوڑا زشت است. سخت لگ رہا ہوگا آپ لوگوں کو، اس لیے لکھ لیجئے، بعد میں مت پچھتانا، بعد میں مت بلے پچھتانا. بلے اسکرین شاٹ لے لیجئے تاکہ ملا کے لکھ سکیں. اس کو بھی لے لیجئے. نیشخن زدن بدیگران، نیشخن زدن بدن بدیگران بدیگران، کار بسیار کار ناپسندیدہ بسیار زشت است. ورزش زشت. بلے خانم سندرانی، انجام دانا، فکر میدهد، دقت کارهایش و انسان را با. چند دقیقے. بله شما بفرمایید کنیز زهرا. بله کنیز آقا. زهرا بفرمایید. انسان دانا، انسان دانا نه انسان انسان دانا، انسان سمجھداری انسان باشد. دانا کارهایش را کارهایش را با دقت و فکر با دقت با فکر انجام می دهد. فکر با فکر با دقت و فکر با انجام انجام میدهد. دوستان متوجه شدید؟ انسان می دانا دهد. سمجھدار انسان کارایش را با فکر و دقت انجام میدهد، یا با انجام دقت و میدهد. فکر، یا با فکر و دقت، یا با دقت و فکر انجام میدهد. بله. بله. نور معصومه حرف اضافه مصدر های زیر را بنویسید. کون بتائے گا نور معصومه؟ شما بفرمائید. ان کے ساتھ حرف اضافہ بله قائم آقا. ہوگا خاصتن. از بله از از قائم با شان برخط خاصتن. از فاعل مفعول منحرف کردن کے ساتھ کیا آئے گا؟ از از آقا. از بله. سما فاطمه رضوی توضیح دادن کے ساتھ کیا آئے گا؟ بے بے او به توضیح دادم، به بے او او توضیح دادم. بله. زینب بھی ایراد گرفتن کے ساتھ کیا آئے گا؟ با با یا با از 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 آه ایراد از گرفتن. آئے گا. بله. اگر ایراد کے لیے با آئے گا نا، نه ساتھ میں لڑائی نه کرتے نه، ہیں. من از کارهایش ایراد میگیرم. از آئے گا. صحبت کردن گل ناز با فاطمه، با با با. با اسم او فاطمه خانم، صحبت کردن. من الٹا بتا دے. 1 3 5 7 9 ادھر تھا 1 2 3. خب اشکالی ندارد. اسم فاطمه داشتن. اعتقاد داشتن. بے بے اعتقاد بله. داشتن. به خداوند اعتقاد. خانم سندرانی به اپا او افتادن. خانم سندرانی کنیز زهرا اپا بله عقب آقا. افتادن یعنی آچی آگا، پیچھے رہ یعنی جانا، پیچھے رہ جانا، بله. پیچھے رہ جانا. از آئے گا آگا. بله. از دوستم اپا افتادم به خاطر. بله. نور معصومه رساندن. بے بے بله. به به او رساندن یعنی به پہنچانا. شبیه زینب دعا کردن. پہلے آگے. دعا کردن کے ساتھ کیا برائیے آئے گا؟ برائے برائے برائیے برائیے برای از برای از آئے گا. من برای دوستم از خدا دعا میکنم. بله بله. اگر برائے نہیں آ سکتا، تو کس برائے بھی تو کے لیے اضافہ. دعا نہ نہ کس کے لیے دعا کرنی ہے وہ الگ بات ہے، کس سے کرنی ہے اس کے لیے آز آئے گا. سما برای فاطمه او دعا رضوی کردن. مبارزه کردن. با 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 دشمنان مبارزه خواهیم کرد. بنویسید دوستان، لکھ لیجئے. بله آگا بله میرا آقا. ایک چھوٹ گیا اوپر والا. چرا در کتاب خانے با دیگران، یہ کیا تھا آگا؟ چرا در کیا کتاب لکھا؟ خانے بادیگران حرف میزدی. کیوں آپ لائبریری میں دوسروں سے بات کر رہی تھیں؟ حرف نیمی زدی رہے گا. میزدی رہے گا نا، ماضی استمراری پوچھا، مثبت منفی نہیں پوچھا. آقا لیکن جملے میں ہے حرف جملے نہ میں منفی زدید تو آپ. ہے، منفی تو ہے، بله آقا. لیکن اگر آپ اسے منفی بنائیں گے تو ٹھیک ہے، جملہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن معنی غلط بیٹھے گا نا کہ لائبریری میں آپ دوسرے سے بات کیوں نہیں کر رہی تھی. یعنی میں آپ کو لائبریری میں باتیں کرنے کی تاکید کر رہا ہوں، غلط کام کروں گا اگر ایسا کر رہا ہوں تو. لائبریری میں خاموش ماضی رہنا چاہیے. ماضی استمراری آگا منفی نہ دارے. چرا دارے منفی دارے، لیکن لائبریری سے میچ نہیں کھا رہا نا. لائبریری میں خاموش رہنا چاہیے. اگر میں کہوں کیوں آپ لائبریری میں دوسروں سے باتیں نہیں کر رہی تھیں، تو یعنی اس کا مطلب میں یہ چاہ رہا ہوں آپ کے ساتھ کرنا چاہیے تھا آپ کو باتیں لائبریری میں. بھلے آگا. غلط کام ہے، باتیں نہیں کرنی چاہیے لائبریری میں، خاموش رہنا چاہیے. مانند مثال ہم واجہائیے، ہم مانا رب، ہم وصف کنید. ہم مانا ورڈز کو ایک دوسرے سے ملائیے. ہم مانا یہ غم
اندو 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 بفرمائیں زینب اندو باز کردن گشود باز گشوده باز کرد گشود باز کر گلناز گشود فاطمه خیال گشود کردن حمالات گمان کہاں کردن خیال کردن یعنی اگر گمان نہ بله ہاں یعنی گمان گمان کردن کردن گمان کردن اسمت فاطمه خانوم چند نفر گروه آقا. بله گروه یعنی چند نفر خانم سندرانی ساکت شدن بھلے حمالایی آگا ساکت شدن سکوت سکوت کردن. کردن سکوت کردن سکوت برطرف کردن ساختن کنیز از زهرا این رو حمالایی برطرف ساختن برطرف از ساخت این بله رو از بین از بود بین برد. برد از بین از برد بین برطرف برد ساخت یعنی از بین برد از بین برد بس یہ ایک آخری تمرین رہ گئی مانند مثال جیسے انہوں نے مثال دی ہے زمان ہر فعل رب نفسید ہر فعل کا آپ کو زمانہ بتا دیکھیے وہ صفت آنرا منفی کنید اور اس کے بعد اس کا منفی کیجئے مثلا فعل لکھا ہے گشود ام آپ نے بتا دیا کہ یہ گزشتہ نقلی ہے تو اس کا منفی کیا ہوگا نہ گشود ام بلے بله آقا. آگا بله شبیه زینب می پرستن چه فعلی است مضارع اخباری بله آگا چه فعلی است می پرستند پرستن آگا وہ استمراری بله گذشته آگا استمراری ماضی استمراری ماضی استمراری. اب بتائیے کون وہ کہہ رہا ہے کہ می ماضی پرستن استمراری اگر مضارع اخباری ہے بله گذشته استمراری مضارع نہ اخباری مضارع اخباری جاری اخبار باری ہے. پرستیدن است پرستیدن اگر یہ ماضی ہوتا ہے ماضی می استمراری ہوتا پرستید می پرستید ہوتا می پرستیدن ہوتا می پرستیدن یہ می پرستن مضارع اخباری منفی کنید بله بفرمایید شبیه زینب منفی کنید می پرستن بل نمی پرستن نمی پرستند طاهر بطول دارد می کشد چه فعلی است مضارع مستمر بله مضارع کون سا مستمر مضارع مستمر منفی نداره مضارع مستمر منفی نداره سما نداری فاطمه رضوی بردار چه فعلی است امر آقا بله فعل امر مثبت فعل امر منفی کنید فعل امر مثبت بر ندار بر ندار بله زینبی داشتی نماز می خواندی چه فعلی است گذشته مستمر بله گذشته مستمر مضارع مستمر و گذشته مستمر منفی نداره بله گلناز فاطمه خواهیم ماند چه فعلی است آگا مستقبل منفی کنید نہ خواہیم ماند بله نخواهیم اسمت فاطمه خانم بله آقا. برگشته بودی چه فعلی است برگشته بود. ماضی آقا بعید گذشته بعید. بعید. بله گذشته بعید منفی کنید بر نگشته بودید. بله خانم ثنا فاطمه سندرانی بفرمایید بله آقا ساکت شده باشد چه فعلی است گذشته التزامی بله این جواد است نه این علی رضا است منفی کنید ساکت شده باشد ساکت نشده باشد آقا منفی کنید نشده باشد کنیز زهرا ایراد بگیرد چه فعلی است مضارع التزامی بله ایراد بفرمایید نگیرد بله مضارع التزامی ایراد نگیرد بله نور بله معصومه آگا از بین می بردی چه فعلی است از بین می بردی گذشته استمراری بله گذشته منفی کنید از بین نمی بردی شبیه زینب بله برطرف آگا ساختن چه فعلی ساده است ماضی ساده بله گذشته
ساده منفی کنید برطرف نمی‌ساختم. دقت کنید شبیه نساختم آقا نساختم. ساختم برطرف نساختم. آقا سب سے مزیدار تمرین یہی تھی. بله دوستان متوجه شدید؟ ببخشید یه کمی دیر شد دوستان. بله حتی بقیه دوستان دیگه کجا رفتن؟ تحسین فاطمه رفت، بله صائمه، بقیه دوستان هم که تشریف نے واقعی هم رفت. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. محمد وآل محمد. خانم ایرانیانی، خانم بطول، وافیه، تحسین فاطمه و خیلی از دوستان، آفرین زهرا رفتن. دیر هم شد دوستان ببخشید، چون من می‌خواستم اینا رو تمام کنیم. فردا حتما درس مطالعه کنید، از شما مت بله موفق و مایل باشید انشالله. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. همیشه شما هم همچنین آقا. حافظ آقا. همچنین آقا.